آنچه در این قسمت خواهید دید. شاهنامه فصل دوم قسمت هفتم شب زدگان، ارائه شده توسط پرشین میثولوژی. سردار اژیر پس از به پایان رساندن مأموریت خویش در آذربایجان راه ارمنستان را در پیش گرفت و به سوی ارگ اربونی، آن دژ استوار کوهستانی رهسپار شد تا با تیگران بزرگ ارمنستان دیدار کند و او را به همدلی با قیام فریدون فراخواند. درود بر والی جوانمرد ارمنستان جناب تیگران. من از سوی انجمن خردورزان ایران شهر برای دعوت به همدلی و همبستگی به اینجا آمدم. بیگمان به گوش شما نیز رسیده است که فریدون شاه اکنون به دوران نوجوانی رسیده و ما هر روز خود را برای قیام نهایی علیه ضحاک آماده تر می کنیم. من به اربونی آمدم تا از شما بپرسم آیا ارمنستان نیز همچون دیگر سرزمین‌های ایران شهر با فریدون شاه پیمان یاری خواهد بست و در راه رهایی ایران شهر در کنار او خواهد ایستاد؟ درود بر شما جناب اژیر، سفیر انجمن شریف خردورزان ایران شهر. ارمنستان هیچگاه خود را جدا از ایران شهر ندانسته است و امروز نیز چنین خواهد بود. من در همین جا به یزدان سوگند می‌خورم که معادن و صنعتگران ما از همکنون برای ساخت و تجهیز ارتش رهایی بخش ایران شهر به کار خواهند پرداخت و در روز پیام مردان ما دوشادوش دیگر مردان ایران شهر جانفشانی خواهند کرد. سوار نظام ارمنستان نیز در کنار شما خواهد تاخت تا ریشه ستم ضحاک از ایران شهر برکنده شود. از شنیدن این سخنان دلگرم شدم جناب تیگران. بیگمان پشتیبانی ارمنستان و همت مردمان آزاده آن نیروی بزرگ برای رهایی ایران شهر خواهد بود. فریدون شاه به یاری مردانی چون شما نیاز دارد و من اطمینان دارم که آیندگان وفاداری ارمنستان را از یاد نخواهند برد. اکنون نیز درخواست دیگری از شما دارم. انجمن خردورزان در اندیشه برگزاری نشستی بزرگ با حضور نمایندگان و بزرگان ایران شهر است تا برای روز قیام هماهنگی بیشتری میان همه جبهه‌ها پدید آید. مایلم از شما دعوت کنم که به نمایندگی از ارمنستان در آن نشست حضور یابید و ما را از اندیشه و تدبیر خویش بهره‌مند سازید. مایه افتخار من خواهد بود جناب اژیر. اگر قرار است مردمان ایران شهر برای رهایی سرزمین خویش دست در دست یکدیگر نهند، ارمنستان نمیتواند از چنین پیمانی دور بماند. در حالی که انجمن خردورزان روز به روز به آرمان همبستگی ایران شهر نزدیکتر میشد، در مرکز ایران شهر رخدادهایی به وقوع پیوست که توجه انجمن را به خود معطوف کرد.
محصول امسال من چندان خوب نبود. نه گندمی برای فروش مانده و نه درآمدی که بتوانم از آن مالیات بپردازم. خواهش میکنم به حال من رحم کنید و امسال مرا از پرداخت مالیات معاف کنید. به یزدان سوگند، اگر سال آینده روزگارم بهتر شد، آنچه بر عهده دارم خواهم پرداخت. اگر سال آینده اوضاعت بهتر شد، احمق پیر. مگر دربار ضحاک بر پایه اگر و مگر می گردد؟ مالیات امسال را باید بپردازی. اگر سکه نداری دام بده، اگر دام نداری محصول بده، و اگر هیچ کدام را نداری باید یکی از فرزندانت را به عنوان کنیز و غلام تحویل ما بدهی. قانون همین است. 2 نفر از شما سربازان همراه این پیرمرد به خانه‌اش بروید. همه جا را بگردید. اگر سکه، دام یا محصولی پنهان کرده بود، همه را ضبط کنید. و اگر چیزی نیافتید، یکی از فرزندانش را با خود بیاورید. اولویت با دختران بالغ است. حرکت کنید. آقا، خواهش میکنم به من فرصت بدهید. من به شما قول دادم که بدهیم را جبران خواهم کرد. خواهش میکنم با فرزندانم کاری نداشته باشید. آنها هیچ گناهی ندارند. آقا، به حال ما رحم کنید. خواهش میکنم. مأموران ضحاک پس از گردآوری مالیات روستاها راه بازگشت را در پیش گرفتند. اما فرارسیدن شب آنها را واداشت که در میانه بیابان اتراق کنند. آنان با خیالی آسوده گرد آتش نشستند و از غنیمت‌های خود سخن گفتند، بی خبر از آنکه در دل تاریکی سایه‌هایی در کمین آنان بودند. سرباز، آن دختری را که امروز از آن پیرمرد گرفتیم به چادر من بیاور. میخواهم از نزدیک ببینمش. بجنب! حالا که دقت میکنم زیباییت پشت این گرد و خاک پنهان شده است. لباسی درخور بپوشی و کمی به ظاهرت برسی بسیار متفاوت خواهی شد. بچرخ، بگذار خوب نگاهت کنم.
یهو دیگر چیست؟ بیرون چه خبر است که این گونه سر و صدا به پا کرده اید؟ لایک و سابسکرایب از ما در مسیر زنده کردن و جان بخشیدن به شاهنامه فردوسی بزرگ حمایت کنید. پگاه، تمام اطراف را بگرد، تک تک خیمه ها را بررسی کن. مطمئن شو حتی یک نفر از این مزدوران زنده نمانده باشد. نیکو، تو هم فوراً تمام اسیران را آزاد کن. بیایید بیرون. دیگر خطری شما را تهدید نمی کند. جایتان امن است. شما آزادید. آهای تو! آرام از پشت چادر بیرون بیا. دستهایت را هم جایی نگه دار که ببینم. اگر حرکت مشکوکی ببینم در جا کارت تمام است. تو کیستی؟ چرا اینجا پنهان شده بودی؟ نترس، فقط حقیقت را بگو. نامم سپیده است. مرا از گاری اسیران به این خیمه آوردند. فکر می کنم این خیمه متعلق به فرمانده خراجگیران ضحاک بود. اما بعد از حمله شما او از خیمه به بیرون گریخت و دیگر ندیدمش. نترس، دیگر خطری تهدیدت نمی کند. تو حالا در امانی. همراه من بیا. گاری های خراج را مهیا کنید. همه را با خود میبریم. به دختران آزاد شده نیز اسب بدهید تا همراه ما حرکت کنند. معطل نکنید. باید هر چه زودتر اینجا را ترک کنیم. خواهر، حالا گام بعدی ما چیست؟ از خراج‌ها به اندازه نیاز گروه برمی‌داریم. بقیه آن را نیز مخفیانه به دست روستاییان و نیازمندان می‌رسانیم. خواهر، با اسیرانی که آزاد کردیم چه کنیم؟ پس از روشن شدن آسمان باید آنان را راهی خانه‌هایشان کنیم. به هر یک نیز آنقدر سکه می‌دهیم که پس از بازگشت نزد خانواده‌هایشان توان کوچ کردن و آغاز زندگی تازه در شهر یا روستای دیگر را داشته باشند. آنان دیگر نباید در محل سکونت پیشین خود بمانند. اگر شناسایی شوند، دوباره به چنگ مأموران ضحاک خواهند افتاد. یعنی رفتند؟ اینها دیگر چه موجوداتی بودند؟ ناگهان از دل تاریکی ظاهر شدند، همه را تار و مار کردند و به همان سرعت همه چیز را با خود بردند و ناپدید شدند. من مطمئنم اینها
انسان نبودند. باید هرچه زودتر خودم را به عمارت سیاه برسانم و این خبر را به ضحاک بدهم. اکنون می توانید به خانه های خود بازگردید. شما آزادید. به آنها اسب، آب و آذوقه دهید تا رهسپار دیارشان شوند. خانم، خواهش میکنم اجازه دهید من هم عضوی از گروه شما باشم. میخواهم در کنار شما با ظلم ضحاک بجنگم. نامت چیست دختر؟ سپیده است. سپیده، پیام آور صبح و نور. نامت زیباست. از شما سپاسگزارم. اما سپیده، آیا میدانی همراهی با ما چه مخاطراتی دارد؟ میدانی بودن در کنار ما چه مشقت‌هایی به همراه دارد؟ آیا میتوانی در تمرین‌ها و آموزش‌های سخت ما دوام بیاوری؟ زیرا هر کس وارد گروه و مخفیگاه ما شود، دیگر راه بازگشتی ندارد و جز با مرگ از ما جدا نخواهد شد. آیا میتوانی این شرط را بپذیری؟ به یزدان سوگند، تمام سختی‌ها را تحمل خواهم کرد و هرگز شما را ترک نخواهم کرد مگر آنکه مرگ مرا از شما جدا کند. درود بر شما عالی جناب. چه رخ داده که چنین عمیق در اندیشه فرو رفته اید؟ من در چهره شما هم خشم می‌بینم و هم بیتابی. درود بر شما جناب شوان. در تمام عمر اینکه حتی هیچ تصویری از چهره پدرم نداشتم برایم حسرتی بزرگ بوده است. هر بار از مادرم درباره او پرسیدم تنها می گفت به وقتش همه چیز را خواهی دانست. امروز بار دیگر دلتنگ پدری شدم که هرگز ندیدمش. پس از مادرم خواستم که دیگر حقیقت را از من پنهان نکند. او همه چیز را برایم گفت و من از ظلمی که ضحاک در حق پدر و مادرم، در حق من و در حق تمام نوزادان این سرزمین روا داشته، از خشم خونم به جوش آمد. او حتی با آن گاوی هم که با شیر او بزرگ شدم رحم نکرد. خواستم همین امروز به جنگ ضحاک بروم، اما مادرم با التماس گفت هنوز زود است. ضحاک حکومتی دارد که 1000 سال است خون این سرزمین و مردمانش را میمکد. پس نمیتوان بی پروا به جنگ او رفت. باید تا روز موعود صبر کنیم. به یزدان سوگند، اگر التماس‌های مادرم نبود همین امروز به سوی ضحاک میرفتم تا او را درهم بکنم. حق با مادرتان، بانو فرانک است عالی جناب. به زودی گرد همایی بزرگان ایران شهر که با شما پیمان وفاداری بستند در اینجا برگزار خواهد شد. آنگاه با برنامه ریزی و خرد جمعی خود را برای نبرد نهایی مهیا خواهیم کرد. اما دلیل حضور من در این لحظه موضوع دیگری است. به من خبر رسیده گروهی در حوالی کوهستان کرکس خراجی را که مزدوران ضحاک برای او می‌بردند ربودند و سپس آن را میان مردمان روستاها و آبادی‌های اطراف پخش کردند. مردم نام آن گروه را شب زدگان گذاشتند، زیرا فقط در تاریکی شب نمایان و سپس ناپدید می‌شوند. در میان سربازان ضحاک نیز شایعه‌ای پیچیده که آنان چون ارواح نگهبان در دل شب ظاهر می‌شوند، می‌کشند، می‌برند و ناپدید می‌شوند. موبد آرمان از من خواسته آنان را پیدا کنم و هرچه زودتر سنگ‌های پیروزه البرز که بر آنان مانترا نگاشته شده است را به ایشان برسانم تا از چشم موجودات اهریمنی پنهان بمانند و آنها را به پیوند به این اتحاد بزرگ دعوت کنم. عالی جناب، وجود شما به این ملت شهامت بخشیده و در دل آنان بذر همبستگی و همدلی کاشته است. پس هر حرکت شما میتواند سرنوشت ایران شهر را دگرگون کند. از شما خواهش میکنم از هر تصمیم احساسی و شتاب زده بپرهیزید. با شماست جناب شوان. من نباید اسیر احساسات خیش شوم. امیدوارم در پناه یزدان بتوانید مأموریت خود را با موفقیت به انجام برسانید و هرچه زودتر بازگردید.
شوان راه آبادی‌های اطراف کوهستان کرکس را در پیش گرفت، به این امید که شاید نشانی از شبزدگان بیابد. درود بر شما پدرجان. میخواستم بدانم استبل آبادی کجاست. میخواهم اسبم را برای تیمار به آنجا ببرم. درود بر تو جوانمرد. بازارچه را تا انتها برو، سپس به سمت چپ بپیچ. حدود 100 گام که پیش بروی استبل را خواهی دید. درود بر شما استاد. درود بر تو پهلوان. میخواستم اسبم را تیمار کنید و نعلها و یراقش را نیز بررسی نمایید. حتما همه را برایت رسیدگی خواهم کرد. در راه چیزهای عجیبی درباره اتفاقات اخیر اینجا شنیدم. منظورت کدام اتفاقات است؟ اتفاقات کوهستان کرکس. پناه بر یزدان. راست میگویند که ماجراهایش ترسناک است. چه چیزی ترسناک است؟ همین که هر کس پس از غروب آفتاب به آن ناحیه نزدیک شود، صدای جیغ زنان میشنود و سایه‌های سیاهی را می‌بیند که بر دامنه کوه در رفت آمدند. میگویند آنها پریهای خبیثند و عابران را دیوانه می‌کنند. واقعاً؟ تا این اندازه ترسناکند؟ بله، حتی شنیدم در آنجا غاری هست که آن پریهای خبیث در آن منزل دارند. میگویند اگر تنها به دره نزدیک غار نزدیک شوی دیوانه‌ات میکنند، اما اگر به خود غار نزدیک شوی دیگر زنده باز نخواهی گشت. برای همین مردم نامش را غار پریان گذاشتند. عجب داستان هولاکی. سپاس استاد. لطفاً اسب مرا هرچه زودتر تیمار کنید. من مسافرم و بسیار عجله دارم. مطمئن باش پهلوان، به رسم مهمان نوازی چنین خواهد شد. این هم از دره پریهول. برویم و ببینیم در دل این تاریکی چه چیزی در انتظار ماست. آرام رفیق، آرام. من اینجا هستم. نترس. Persian Mythology YouTube channel.